أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. تمام مؤمنین مؤمنات سلسله احکام شرعی برنامه پلتین جز کنین تنگ نامی خدمت الله سلام و عرض ادب عرضین دوزار انشاءالله دیرین یان نتیجه میانوک یا عمل سچیگا روزیانوک دی مسئله گنوتا پیشون دی گوتا نتیجه فون لستان دی مسئله کچکوره انشاءالله دیرین ینتی خدمت الله حاضر سوسد دی سوالات ونی دی احکام شرعی کن جواب تنبوت بمینات سید هادی موسوی فی اقواتان یم وجوک سیود انشاءالله عظیم فی اقواز ینتان دیو سوال کن جواب تان چیز این سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یران شکریه ادا بید که یران دی برنامه اسکوت مسائل شرعی کن جواب تنبوت بید. چانا محترم سوال چیچک دیو اینجو داره نتی جامعه نوگین یا گامل سچ گین داره بسترین چیود دی بسترین پو مثلا کوسکه سیود شو پی پی کامیود خواب شو پی پی کامیومنا آیا خوا دی پی پی کامیونس بیکس نه کوس الکتروژن تاسه یا چی پی پی تام بچونسه دی انی فر ضروری اینا روزا دوک باید با بخش دی سوال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. خدا الله دستان شکر بد کی ماه مبارک رمضانی جمع کچیر ابن بازنتی محضر ایون سے و احکام الهی کن ضربت بھی توفیق شد بس بدرین سب دوست باید پیناتی بزا کن انشاءاللہ درگاہ حضرت حقا قبول سو صدق تو جو مهربانی سوال جواب بدوین که داره اگر دی بسترینز بس چی شدیاسون ارجن داماد بمینن یفروه علا کوز جا مزدک جا اجرت چیک مکربه فریه ارجن کتو تاناری کنن یا دیفروه ارجن داماد بی اجرت بو مزدوری بو کوی اتاو کوی اپونیس کتو تانزس ناریکنا علماء کنی باره علماء کنی نظر کن دیانو مختلف توجیه من جمله آیت الله العظمى سیستانی پیپونا امام خمینی پیپوز بیان بید احتیاط واجبی که بناجب سے خوشی برگوشش این اجرت دان سے روزادو باید باشین واجب این نیسری سی امام رهبر پیپوز کسان من بچندم که اجرت دان سے ها چیک کیوں سے اجرت دان سے مزدوری دان سے الکتروژن دان سے روزادو باید با واجب من بلکه خوشی برگوشش جو دینا دی شری احکام پہ کا عمل باسے خو کرینگن میں حساب چیک ارجن تا سے قرآن روزا مدوگ ناب انچس آیت اللہ عظمہ مکارم شیرازی فیقوس بیان باچندو کی واجب این ها واجب این خو روزادو باید باو ولو این کی دی پی پی تنخان اللہ مزدوری تا سے واقعاز اسناریگ نا اجرت تا سے نفوا ارجن تا سے روزادو باید پچین واجب این اما در بیان چاسون کی الکتروژن ها الکتروژن تا سے آیا روزادو پینچین یا میں در بندادیانو باس هم علماء کنی نظر کن اختلاف دو بیون جمله رهبر فیقوز بیان باشد که الکتروژن تا سے روزادو باید با واجب من آیت الله سیستانی فیقوز بیان باشندو ها الکتروژن تا سے خواب الکتروژن تا سے بنای تا سے الکتروژن کیوں سے روزادو پینچت کتو نارکنا احتیاط واجبی که بناجب سے خوشی برگوشش این دیل از کن بس روزا دوک برگوشش این ولیکن دیالو حدیدان کن آیت الله مکارم شیرازی فیقوز بیان باشد اگر تو روی چاو مشکل کا تو مت زیس نارکنا الکتروژن تا والا کچیر پچه دنده پرور ها اگر دیم کا تو فچا کا تو مت کا تو مت نارگلا پرور تا سا روزا تو پچین واجب این بخشش چانا دیو دی مسئله پرسون یا سوال چیچیو یک دفعه چیچیو کو روزا کا تو دوک کا تو زیسنا کا تو خوی مالو عزت و آبرو چیو جوزر بنا مال لا یا خوی عزت و آبرو چیو مشکل میں ضرر یا مت نکا تو یا من یام واجب چی نیام با چیو جوزر بنا پوکچایود پوکچا چی تو لازم بنا داره کودی روزا دوکسیو چی چوز کردنیود
دی چوز کردن با بچه‌ای باید ببینه که که چوچه جاد جوتی طول چوچه که روزا پا چپ باید بیده نشه جاد یعنی که روزا پا افطار بار و شاد که باران که بچه‌ای باید ببینه چنه آیا دیانو که کار روزا دو باید تو که امروز حکم شو تمام مجتهدون کنید بیان پده واچن جو اگر که تو روزا دو چسبو کوئی مالی فریز کوئی جان فریز کوئی عزت و عبری فریز ضرر کا تو یود نارکنا یا واجب چگنے ہم روزا پر ٹکر شنید نہ تو حالا دی واجب پر روزا نم برابر یا مساوی ہو چیز یا تو بس ایک اہمیت چنون چیزیں درے ارس کی بیان بادشاہ سوان چیچی نجا جان پا نجات تاموت پمینو فاروزا چا پرشا یا دی جان پا نجات تاموت پمینو دے اگر فقط نجات تاچین نہ تو خرا روزا می لوگ پرگوشے سین دے ہاں در بعد دی وقت علماء کو گاما زرد روزا می لوگ پرگوشے سین روزا دو با واجب من ولكن جابنا شبر غشة روزا ما عندكم الغشة سین مخصوص دونا دینا متعلق ای سوال چی پوجو خدا کوئی عزت لخطره ہوتے مال لخطره ہوتے یا ایوا اهمیت بواجب بفهم سے روزہ دو آیا کوئی روزہ پشپچی نیا نه صحیح جو در خوا ایوا نجات متاع چیشن سون کارشین چیزز یادش دارینا اعمال ابرو چیشن سو ضرر اونو چیشن سو ضرر روزا دو فنا آیا فعلی روزا پر صحیح اینا یا من در بنا باز هم مشتهد کنی با نظر کن فرق میشه آیت الله سیستانی که پس کسل مولد کوی روزا پو صحیح این ولكن آیت الله العظمى مکارم شیرازی که پس کسل مولد احتیاط واجبی که به نجاسو که روزا پو صحیح من شکریہ بخشش جو یعنی تشکر از به تحنی مسائل شرعی کلنا جواب دان بود بی آقا سید هادی فی قومتان و مسائل شرعی کلنا جواب دان جو سنید بین انشاءالله خداوند در سمزاد پوزینتی بس بود بی عبادت طاعت کلنا قبول بشه که انشاءالله دی مسائل شرعی کنی که عطا عمل سوسی دنیا داخلی عطا انسکی انو مطا انشاءالله نجات شاد بی کم لوک سلام چود انشاءالله صلی اللہ علیہ وسلم